بیش از 4 دهه فعالیت و 200 ترانه خوانده شده. کسی که عاشق همسرش بود اما از همون همسر با یکی از دوستای صمیمیش خیانت دید و تا آخر عمر به پای همون عشق موند. بعد از انقلاب اما از ایران خارج شد، ابتدا به لندن و بعد به آمریکا رفت و تا زمان درگذشتش در شهر سانتا کروز زندگی میکرد. امروز همراه من باشید تا بپردازیم به بهترین نسل خواننده های ایرانی و زندگی محستی رو زیر ذره بین ببریم. خوشحال میشم در همین ابتدای کار اگر از محتوای کانال من خوشتون میاد ما رو سابسکرایب کنید و همراه من با خانواده علیرضا پادکست بمونید و باقی آرشیو ما رو هم حتما با چشم‌های زیباتون مشاهده کنید. افتخار دده بالا یا به عبارتی محستی در 25 آبان 1325 در تهران خیابان ایران دنیا میاد. پدر محستی محمد دده بالا که متولد روستای دده بالا از توابع شهر تبریز و مادرش از ثروتمندان اهل رشت بود. خواهر کوچک هایده، یکی از خوانندگان سرشناس ایرانی. اما پرویز یاحقی کسی بود که استعداد خوانندگی این نوجوان رو در اون سالها کشف میکنه. یاحقی صدای اون رو در یکی از نشست‌ها به طور اتفاقی میشنوه و باعث میشه که عاشق این صدا بشه. از این رو محستی و هایده رو هر دو رو با اکبر گلپایگانی آشنا میکنه و اکبر گلپایگانی در ساختن شخصیت هنری این دو خواهر تأثیر بسیار زیادی داشته. کسی که تشویق میکرده، آموزش میداده و از محستی و هایده از بزرگترین خواننده های ایران خواننده میسازه. هایده از محستی بزرگتر بود اما محستی به علت زود شناخته شدن و اینکه خیلی علاقه داشته به هنرش خیلی زودتر پا بر سه خوانندگی میذاره. اما افتخار دده بالا اسم محستی رو از محستی گنجوی شاعر معروف ایران برای خودش انتخاب میکنه. شروع کار محستی در سن 19 سالگی در برنامه گلها شماره 420 و با خوندن ترانه‌ای به نام دلم را برد خدایا ساخته بیژن ترقی در سبک موزیک سنتی ایران و بعد از اون شروع میشه. اما بعد از طی زمان و همراه شدن با گرایش عمومی برای موسیقی پاپ به خصوص در دوران قبل از انقلاب آهنگهایی رو به سبک پاپ اجرا میکنه. نخستین کار محستی ترانه بچه نشو ای دل ساخته جهان بخش پازوکی بود. اما یکی از نکته هایی که شاید در مورد زندگی محستی نمیدونستی، قبل از انقلاب همسر محستی بعد از مدتی زندگی باهاش عاشق فیروزه خواننده کوچه بازاری میشه و از محستی جدا میشه. محستی تا سالهای آخر زندگیش این عشق رو با افتخار داد میزده و میشه گفت قلبی از این آدم میشکنه که هیچ وقت اون آدم رو متهم نکرده انقدر که دوستش داشته. بعد از همسر اولش دوباره ازدواج میکنه اما نمیتونه تحمل کنه و خیلی سریع جدا میشه. تنها زندگی میکرده. بعدها مادر خودش رو هم کنار خودش میاره. اما از اون ازدواج با کوروش ناظمیان صاحب دختری به اسم سحر ناظمیان میشه. اما ازدواج دومش با بهرام سنندجی بوده که صاحب یک کارخونه کفش بوده. محستی از تنها دختر خودش یعنی سحر دو نوه دختری به اسم ناتاشا و ناتالی داره. در سال 2005 میلادی آکادمی جهان هنر، ادبیات و رسانه از این آدم برای 40 سال فعالیتش در زمینه موسیقی سنتی ایران و پاپ ایران با عنوان تقدیر شیر طلایی رو اهدا میکنه. اما اون چه که برای محستی بعد از خیانت همسر عزیزش اتفاق افتاد بیماریش بود. محستی تا حدود 4 سال بیماری خودش رو از اطلاع عموم پنهان کرد. اگرچه شیمی درمانی خفیف انجام داده بود، پزشکا بهش گفته بودن که در صورت مداوا با دوز بالاتر که شرایط هم میطلبه که تو این کار رو بکنی امکان ایجاد مشکل در صدات وجود داره. با این وجود در نوروز 86 بعد از چندین روز اجرای برنامه‌ای در کنسرتی که به همراه ستار و گلپا بود و قرار بود در دبی هم انجام بشه، به علت ظهور مجدد علائم بیماری و وخامت حالش از اجرا توی این کنسرت
خودداری میکنه و به سرعت به لس آنجلس برمیگرده. در برنامه تلویزیونیش با اجرای نادر سالارپور که برادرزاده خودش هم بوده، به همراه دختر و نوه های خود و پزشک خانوادگیشون شرکت میکنن و اعلام میکنه که من هستی به بیماری سرطان مبتلا شدم و باید پرتو درمانی بشم. به همین دلیل بعد از انجام مداوا به همراه دخترش به شمال کالیفرنیا میره و در مجهزترین بیمارستان سانتا کروز که متعلق به همسر سحر یعنی دوماد خودش هم بوده بستری میشه. هستی بعد از انتشار آلبوم موفق از خدا خواسته در حالی که مشغول تهیه آلبوم دیگری با همکاری شادمهر بود، بعد از 4 سال توسط بیماری روده بزرگ در سانتا کروز کالیفرنیا در ساعت 7:52 صبح 4 تیر 86 در سن 60 سالگی در حالت کما فوت میکنه. پیکر هستی بعد از انتقال از شمال کالیفرنیا در ساعت 12:30 روز جمعه 8 تیر 86 در گورستان وست‌وود در لس آنجلس به خاک سپرده میشه. هزاران نفر از جمله خوانندگان و بازیگران برجسته ایرانی مقیم خارج و همچنین جمشید دلشاد نخستین شهردار ایرانی در ایالت کالیفرنیا و بیژن پاکزاد از طراحان معروف ایرانی مقیم آمریکا که حتی عطرهای رئیس جمهورهای بزرگ جهان محمد رضا شاه و خانواده پهلوی رو هم ایشون طراحی می‌کرده در مراسم خاکسپاری هستی شرکت می‌کنن. بعد از فوتش 4 خواننده خانم لیلا فروهر، سپیده، هنگامه و هلن به درخواست شبکه تپش آهنگی برای یادبود مستی به نام یاد مستی رو اجرا میکنن. این ترانه ابتدا قرار بود به عنوان هدیه به مستی تقدیم بشه اما بعد از درگذشتش منتشر شد. ممنونم که امروز همراه من بودید. افتخار میکنم که شنونده های درجه 1 در کانال خودم دارم. آرزوی بهترین ها برای شما. بدرود، خدا نگهدار.